تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش یک کیف کریستالی جذاب رو ببینیم که بچه‌ها از خاص بودنش هر چی بگم کم گفتم. همونجور که توی تصویر پیداست که بافت خیلی خاص داره، به خاطر همینم آموزشش خیلی خاص شده و قرار کلی چیزای باحال، یعنی مسیر بافتش خیلی جذابه و آموزش خیلی باحالی داره. و اینکه اگه طرفدار چالش و اینا این توی بافت، این کیف خوراک شماست. و اینکه مرسی با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف من از تقریباً 500 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 نوع تراشه و تیله مکعبی استفاده کردم. تقریباً از 50 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و یک نخچین. خیلی خوب بچه‌ها، برای شروع تقریباً 2 متر نخ برداریم. 4 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل بچه‌ها چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این صورت. حالا سر دیگه نخ رو بیارین و به صورت مخالف واردش کنین، دو انتهای نخ رو همسر کنین و محکم بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست به این صورت تشکیل شد. حالا واسه ادامه وارد یک روتین میشیم. به این شکل که 3 تا دونه مهره برمی‌دارین، یکیش رو داخل این سر نخ میندازین، یکیش رو داخل اون سر نخ. به این شکل سومی رو میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ میبافین، همسر میکنین و بعد میکشین. به این شکل دومین خونمون هم که دوباره یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا روتین این خونه دوم رو هی تکرار میکنین. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو میندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با سومی میبافین. به این شکل بچه‌ها، اینم از خونه سوم. حالا همین روند بافت رو ادامه بدین تا برسیم به خونه آخرتون. من اینجا میخوام 13 تا خونه ببافم، میبافم خونه 13 هم میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا 12 تا خونم رو بافتم. الان رسیدم به خونه آخرم، خونه 13 هم. اینجا 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تاتون رو اینجا بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل و حالا آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین، محکم بکشین. به این شکل اینم از ردیف اولمون و اتمام این قسمت. بچه‌ها حالا در ادامه ما میخوایم چی کار کنیم؟ دقیقاً در ادامه کارهایی که من انجام میدم و با هم انجام بدین که گیج نشین. بچه‌ها بسته ادامه الان ببینین 2 سر نخ ما داخل این مهره هست، درسته؟ من میخوام هر 2 سر نخم رو انتقال بدم به این مهره کناریش. واسه این کار من از این نخ داخل بافتم، این نخی که به سمت بافتم هست شروع میکنم و به ترتیب این نخ رو از این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره رد میکنم. یعنی در مجموع از 4 مهره تا برسه به این مهره مورد نظر. به این شکل و حالا اون یکی سر نخ رو به چه شکل باید رد کنیم؟ اون رو واسه اینکه برسیم به این مهره مورد نظر به ترتیب از این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مورد نظرمون رد میکنیم، در مجموع از این 4 تا مهره. به این شکل بچه‌ها الان هر 2 تا سر نخ من انتقال یافت به این
مهره دوم از لب کارمون و حالا میخوایم شروع کنیم به بافت. برای شروع 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل این سرنخ سمت چپتون. ببینید الان یه سرنخ داریم به سمت داخل بافت و یکی داریم به سمت بیرون بافت. بندازین داخل این بیرون بافتیه سمت چپیه و ببافین. محکم بکشین. این از اولین خونه این قسمتمون. خونه بعد رو، نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین. محکم میکشین. این از دومین خونمون. میرسیم به خونه سوم از این قسمت. اینجا بچه نخ پایین رو دوباره از مهره کناریش رد کنین. حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل این نخ پایینتون و ببافین. محکم بکش. اینم از سومین خونه. بچه الان اینجا کار ما با این قسمت به اتمام رسید. الان دوباره باید نخمون رو جابجا کنیم و حالا به کجا جابجاش کنیم؟ ببینین بچه ها، الان داخل این مهره هست 2 سر نخمون. من میخوام هر 2 سر نخ رو انتقال بدم به این خونه پایینیه این مهره. نکنین اینجا شخصه دیگه به این مهره. حالا واسه این کار چه کار میکنم؟ باید 2 سرنخ رو از مسیرهای مهره منتقل کنم. بچه اینجا که دارین یعنی همراه من انتقال میدین، ببینین داره چه اتفاقی میفته که دیگه خواستین انتقال بدین خودتون در ادامه بتونین اینو یاد بگیریم. الان ببینین از این نخ سمت راست شروع میکنیم. این نخ سمت راست رو به ترتیب از این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مورد نظر رد کنین. در مجموع از این 4 تا مهره. مثل رد کردن نخاست دیگه. چجوری نخاتون رو رد میکردین؟ اینجا هم باید برین نخ رو از کوتاه‌ترین مسیری که میدونین نخ رو رد کنین به شکلی که نخ داخل بافت نیفته. همون شکلی که توی فلسفه اضافه کردن نخ اینه رد کردن نخ استفادهش میکردیم. حالا میرسیم به اون یکی سر نخ. اون یکی سر نخ رو هم از این مهره به ترتیب رد میکنین. این و در انتها این مهره مورد نظر از 4 تا مهره به این شکل. به این شکل الان هر 2 سر نخ من به این مهره مورد نظرم انتقال یافت. حالا دقیقاً هر کاری که واسه این 3 تا مهره بالایی، 3 تا خونه بالایی کردیم اینجا هم تکرار میکنیم به این شکل که 3 تا دونه مهره در وهله اول برمیداریم و هر 3 تا رو میندازیم داخل این نخ سمت راستتون. به این شکل. اینم از خونه اول. خونه های بعد رو به این ترتیب الان این نخ، یعنی خونه بعد رو، این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد میکنین و با 2 تا دونه مهره میبافین.
محکم میکشیم. میرسیم به خونه آخر از این قسمت. نخ پایین رو دوباره از مهره کناری رد میکنیم. به این شکل 2 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل همین نخ پایین و میبافیم. به این شکل الان اینجا هستیم. دوباره اینجا تو این مرحله باید یه انتقال مهره دیگه بدیم و از این مهره‌ای که الان داخلش هستیم بیایم این مهره کناری. اینجا قبل از اینکه من بگم یه استاپ بزنیم ویدیو رو، خودتون بگین که باید به چه شکل انتقال پیدا کنه که یاد بگیرین. الان بچه ببینین من این نخ اینجا، این نخ سمت راستی رو میخوام انتقال بدم به ترتیب از این و این مهره، یعنی در مجموع از این 4 مهره و اون یکی سر نخ رو هم از این و در انتها این مهره در مجموع دوباره از 4 مهره رد میکنم و 2 سرنخ رو انتقال میدم. خب به این شکل الان هر 2 سرنخ من داخل این مهره هستن. حالا اینجا 3 تا دونه مهره برداریم بچه‌ها و یکیش رو بندازیم داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ و با سومی ببافیم. به این شکل. اینم از این خونه. بچه اینجا نخ من کوتاه شده دیگه، نمیتونم باش ادامه بدم. شما اگه نختون اوکیه که الان بهتون میگم شروع کنم. من الان میخوام برم این 2 سرنخ رو انتقال بدم، یعنی قاطی کردم رد کنم بین کل بافت و با نخ جدید بیام که بافت رو ادامه بدم. حالا میام به شما بچه‌ای که نخشون بلنده بگم اونا چیکار کنن. خیلی خب بچه به این شکل من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. اگه نمیدونین چجوری اضافه کنین و نخ رو رد کنین و همه اینا، فلسفه اضافه کردن نخ رو ویدیوش رو ببینین. و حالا واسه ادامه 2 متر نخ تقریبا جدا کردم. و بچه اینجا مهمه نگاه کنین، این سر تیز کار رو میبینی، اینجا صافه اینجا تیزه. از این قسمت صاف، از همین سر صاف این خونه هست. خب این خونه نه، بیاین این قسمت ردیف اول که 13 تا خونه بافتیم، این خونه اینجا قشنگ به موازات این، بازم این نه، این خونه این مهرش. خب نختون رو وارد این مهرش کنی. این شکل. حالا شمایی که بچه ها اگر نختون این بالاه و نختون بلنده، انتقالش بدین دقیقاً به همین مهره‌ای که الان من داخلش هستم. نگاه کنین از اینجا به اینجا. بچه نختون حتما خیلی بلند باشه اگه میخواین باشه ادامه بدین، چون همینجوری که میبینید خیلی بعد هی انتقال بدین نختون ممکن اصلا برسین اینجا کوتاه شه. ببینید میصرفه، اگه میصرفه انتقالش بدین به همینجا، به این قسمت سر صافمون. این خیلی مهمه. حالا اینجا میخوایم دوباره 3 تا خونه ببافیم به این شکل که 3 تا دونه مهره برمیدارین. هر 3 تا رو بندازین بچه داخل این نختون که به سمت این بافت هست. نخ جدیده. تا 3 تا خونه اول بچه ها همسر کنین و محکم بکشین. من این وریش کنم که راحت تر باشین. حالا اینجا اولین خونمون تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین روتین که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. همسر و میکشیم.
اینجا هم اینم از دومی خونه، سومی خونه و خونه آخر از این قسمت رو نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل. اینجا بچه دو تا دونه مهره رو فرق نداره کجا بندازیم، چون که در هر صورت قراره این رو جابجا کنیم. من میندازم داخل همین نخ بالامو میبافم. اینم از سومی خونه. حالا بچه ها وقت اینه که بیایم این سه تا خونه رو بیایم این پایین هم ببافیم. به این شکل که الان در وهله اول باید دو سرنختون رو انتقال بدین، جابجا کنین. به کجا؟ الان ما داخل کدوم خونه هستیم؟ داخل مهره کدوم خونه هستیم؟ این خونه. دقیقا خونه پایینیش این مهره لب. از اینجا وارد این مهره بشین. دیگه اینجا دیگه بعد بلد شده باشین بچه‌ها. خودتون انجام بدین. اگه میخواین ویدیو رو هم نگاه کنین، من دیگه نمیگم که خودتون برین و یاد بگیرید. خیلی خوب، به این شکل. حالا بچه ها اینجا دقیقا همون کاری که بالا کردیم و سه تا خونه بافتیم رو اینجا تکرار کنین. واسه شروعش فقط بهتون بگم که 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل این نخ سمت چپ و وسط خونه رو ببافین. خب اینم از اینجا سومین خونه. حالا کاری که باید اینجا بکنین اینه که بچه ها نختون رو از مهره که داخلش هستیم انتقال بدیم به خونه کناری. این مهره لبه. به این شکل بچه ها. حالا اینجا واسه اتمام این قسمت 3 تا دونه مهره برمیدارین و هر 3 تا رو بندازین داخل یه سرنخ. فرقی نداره، ولی اینجایی که من میندازم بندازین بهتره. بندازین داخل این نخ سمت چپ. در صورت بعد اینو انتقال بدین دیگه، چندان تفاوتی نمیکنه. و محکم بکش. خیلی خوب بچه، همینجوری که میبینین این قسمت دوممونم به این صورت تشکیل شده که اینو بافتیم، اینم با هم دیگه بافتیم. حالا دقیقاً قراره یه دونه دیگه هم این بر ببافیم. دیگه مطمئنم بلد شدین. هی بعد نخ انتقال بدین، ببافین. دقیقاً همین رو. هی اگه جای گیر کردین بیاین ویدیو رو بزنین عقب. فقط الان اینجا بهتون بگم که باید این دو سرنخ انتقال پیدا کنه به این مهره. نگاه کنین از این ور بشمارین 1 2 3 4. این خونه چهارمیه. این مهره این لب در جهت این قسمت های صاف، نه در جهت این قسمت های تیزا. خب اینجا از اینجا بشمارین دقیقاً این مهره، این خونه چهارم، این مهره لبش. این رو انتقال بدیم به اینجا و دقیقاً یه تیکه به این شکل ببافین و بیاین. خیلی خوب بچه ها، همینجوری که میبینین من تیکه سوم رو هم به این شکل بافتم. حالا بچه ها کاری که از اول ویدیو تا الان کردیم و برین دوباره انجام بدین و یه تیکه دقیقاً به همین شکل ببافین. خیلی خوب بچه ها، اینم از تیکه دوم که من دقیقاً مشابه تیکه اول بافتم. حالا بچه ها اسم این تیکه رو که بافتیم رو من اسم این رو میذارم تیکه A. خب این رو به خاطر بسپارین، تیکه های A رو بذارین کنار. حالا توی قسمت اول ویدیو ما در ابتدا یک ردیف 13 تا خونه‌ای همجور که یادتون باشه بافتیم. اگه یادتون نیست چجور ببافیم بریم بزنیم ویدیو رو از قبل، برین اونجا و این ردیف 13 تا خونه‌ایتون رو ببافین. به خونه 13 هم که بافتیم و به این شکل شد نختون. بیاین ادامه ویدیو رو ببینیم.
حالا بچه‌ها اینجا میخوایم چی کار کنیم؟ اینجا بچه‌ها نختون رو که توی این موقعیت هست در نظر بگیریم. اینجا دوباره میخوایم موقعیت نخ رو جابجا کنیم و برسونیمش خونه کناری این مهره. خب به این شکل جابجاش میکنم. خیلی خوب بچه‌ها و حالا اینجا شروع میکنیم به بافتن اون سه تا خونمون. 3 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل نخ سمت چپ و میبافیم. اینجا تقریبا مثل تیکه A هست بافت، به جز یک تفاوت که حالا متوجه میشیم. این از اولین خونه دوم هم که نخ پایین رو از مهره کناری رد میکنیم و با 2 تا دونه مهره بافت میزنیم. دومی خونه. سومی خونه رو بچه‌ها دوباره نخ پایین رو از مهره کناری رد میکنین، 2 تا دونه مهره برمیدارین، همون داخل نخ بالا میندازین و به این شکل میبافین. اینجا بچه‌ها این قسمت که شامل 3 تا دونه خونه بود تشکیل شد. حالا واسه ادامه بچه‌ها دوباره موقعیت نخ رو باید جابجا کنیم و الان داخل این مهره هستیم. بیاین الان داخل این مهره از این خونه هستیم، بیاین خونه پایینی این مهره لب 2 سر رو برسونین به این مهره تا اینجاش که اگه یادتون باشه دقیقاً مثل تیکه A داره پیش میره. خیلی خوب بچه رسیدیم به این مهره مورد نظر. دوباره 3 تا خونه میبافیم، 3 تا دونه مهره برمی‌داریم میندازیم داخل این نخ سمت راست و میبافیم. و خونای بعد رو نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. اینجا فرقی نداره کجا بندازین، من میندازم داخل نخ پایین، تفاوتی نمیکنه و ببافیم. اینجا بچه نخ من خیلی کوتاه شده، من میرم 2 سر نخم رو رد میکنم این قسمت محکم شه تا بعد ادامه بدیم. خیلی خوب بچه ها به این شکل. حالا واسه ادامه تقریبا 2 متر نخ جدا میکنم. بچه ها شما اگه نختون اونجا تموم شده بود، اینجا بودیم دیگه، اگه اینجا تموم شده بود از مسیرهای مهره‌ای انتقالش بدین به الان بهتون میگم کجا. ببین بچه ها این نکنین این ردیف اول 13 تاییتونه دیگه، درسته؟ خب این مهره از این خونه‌های ستایی نه، این مهره پایینیش نه، این مهره ببینین بذارین از اینجا بشمارم از این گوشه 1 2 3 4 5 6 7 8 این خونه 8م. نختون رو وارد یکی از مهره‌های این لبش کنین. من میندازم داخل این بالاییه به این شکل. بچه ها شما هم اگه اینجایی من نختون خیلی بلنده مسیر طولانیه ولی اوکی انتقالش بدین به همین مهره که الان هستیم. حالا واسه شروع دوباره 3 تا دونه مهره برداریم بندازیم داخل این نخ سمت چپ و ببافیم. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنیم و بعد بکشیم.
این از خونه اول. بچه دقیقا همون روتین قبله که اینجا اجرا کردیم. برین خونه سوم رو که بافتم میام که بهتون بگم در ادامه چیکار. خیلی خوب، به این شکل حالا دوباره میخوایم انتقال بدیم به این قسمت پایین تا این سه تا خونه پایینم ببافیم و انتقالش بدیم. بچه ببینید الان ما توی این خونه این مهره هستیم، بیاین خونه پایینی این مهره لب و دوباره سه تا دونه خونه ببافیم. من میبافم، انتقال میدم میبافم و بهتون میگم که حالا در ادامهش بعد چیکار کنیم. اینجا سومین خونه رو هم با همین ترتیب بافتم و الان میخوایم دوباره بریم اونور و یه تیکه دیگه به همین شکل ببافیم. برای این کار باید یک مسیر طولانی من نخم رو انتقال بدم که بچه ها ببینین به این شکله. اینو میتونید خودتون چیز کنید ولی چون خیلی طولانی حالا منم میگم بهتون. ببینین الان این نخ سمت راست رو بافت رو دقیقا به همین شکل جلوی خودتون قرار بدین. این نخ سمت راست رو به ترتیب از این مهره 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 و در انتها این مهره مورد نظر رد کنی. ببینید بچه ها از این ور که بشمارین یه خونه دو خونه سه خونه 4 خونه این مهرهش. خیلی خوب، رسید به این مهره مورد نظرم. حالا اون یکی سر نخ رو انتقال میخوام بدم. بچه به این شکل نگاه کنین. الان داخل این مهره هستم به ترتیب از این مهره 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 و در انتها این مهره. یک مسیر میبینین همینجور که دیدین طولانیه. یک میشمارم که ببین 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و مهره هدف و مهره 12 و آخر. به این شکل حالا همین شکلی بافت رو ادامه میدین. 3 تا دونه مهره میندازین داخل نخ سمت چپ و همین کارایی که این ور و این ور انجام دادین و تکرار میکنین. نختونم رد میکنین و بچه ها میایین تا بهتون بگم که با این بافتتون با این قسمت های بافتتون قراره چه کاری انجام بدیم و به چه شکل ادامه بدیم. خیلی خب بچه ها من بافتم، نخم رو رد کردم، اضافیش رو بریدم و اینم از این. بچه ها اون قسمت رو که بهتون گفتم قسمت A بذاریم، این یکی رو اسمش رو میذاریم قسمت B. حالا دو تا قسمت A باید داشته باشین و یه قسمت B. خب که در ادامه بچه ها ببینین این 3 تا تیکه رو به این شکل قرار بدین جلوی خودتون همینجوری که من این شکلی گذاشتم و حالا میخوایم این 3 تا تیکه رو به هم وصل کنیم. بچه حالا من یکی از این تیکه‌های A رو میذارم کنار، این B و این A رو داشته باشین. این دو تا رو فعلا به هم وصل کنیم. احتیاج داریم به 3 تیکه نخ که هر تیکه تقریباً 100 سانت هستش. حالا یکی از این تیکه ها رو بیارین و بچه ها بافت که دقیقاً به همین شکل جلوی خودتون قرار گرفته باشه. بچه ببینین این 3 تا خونه این تیکه از این قسمت بیتون رو نگاه کنین. حالا دقیقاً اگه این بافت رو موازات تیکه بی قرار داده باشین این 3 تا خونه
قرینه این سه تا خونه است روی اون تیکه. خب حالا اینجا بچه ها این سه تا خونه این میشه خونه وسط، اونجا هم این سه تا خونه این میشه خونه وسط. خب بچه ها نختون رو وارد این مهره از تیکه A کنین، 2 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو بندازین داخل یه سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ به این شکل. و حالا میخوایم این بافت رو انجام بدیم، این تیکه به این تیکه وصل بشه. سومین مهره واسه اینکه این خونمون تشکیل بشه کدوم مهره است؟ این مهره از تیکه بیتون نخ سمت راست رو از سمت راستش رد میکنی و نخ سمت چپ رو هم از سمت چپش بچه ها رد میکنی. اینجا همسر کنین بچه ها بکشین. حالا بچه اینجا میتونین الان این تیکه رو رد کنین، دوباره همین کاری که واسه این قسمت کردیم روی این سه تا خونه و این سه تا خونه روبروش هم انجام بدین و همین شکلی باف بزنین. بچه من اینجا میخوام این رو که وصل کردم حالا دوباره تیکه نخ بیارم اینجا رو وصل کنم و بعد اینجا رو، یعنی 2 تا تیکه نخ دیگه میخوام استفاده کنم. اینو میخوام نخم رو رد کنم این قسمت محکم شه و همین رو تو این 2 تا تیکه هم اجرا کنم. خیلی خوب بچه‌ها ببینین به این شکل من وصلشون کردم این 2 تا تیکه رو. حالا اون یه تیکه ایتون رو هم بیارین وصلشون کنین و بعد بیاین پیش من. خب بچه‌ها اینم از اون تیکه که من وصل کردم و الان یه همچین بافتی داریم. ما اینجا بچه‌ها احتیاج دارین به یه A و 2 تا دونه تیکه B که دوباره این 3 تا تیکه رو هم با همون روتین قبل به هم دیگه وصل کنیم. خیلی خب بچه‌ها همین شکلی که می‌بینید من این 3 تا تیکه رو به همین شکل به هم دیگه وصل کردم و الان یه همچین شکلی داریم.